به نام خدا، با عرض سلام و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی و آرزوی سلامتی و تندرستی برای یکایک شما. با ادامه آموزش مفاهیم درس فیزیک 2 یعنی فیزیک الکتریسیته و مغناطیس در خدمتون هستم و در قالب مطالب فصل 5 که همونطور که ملاحظه میکنید عنوان این فصل عبارت هست از کاپاسیتنس یا ظرفیت الکتریکی. من قالب کلی مطالب این فصل رو در این اسلاید آوردم که در واقع این 7 عنوان رو شامل میشه. عنوان اول عبارت هست از تعریف المان یا عنصری به اسم خازن یا کاپاسیتور در مدارهای الکتریکی که در ادامه اشاره خواهم کرد کارش ذخیره انرژی الکتریکی هست در یک مدار. عنوان دوم عبارت هست از خازن با صفحات تخت است یا پارالل پلیت کاپاسیتور، یکی از انواع خازن هایی که ما در مدارهای مختلف میتونیم استفاده کنیم. این نوع خازن هست، خازن با صفحات تخت. عنوان سوم عبارت هست از خازن اسطوانه‌ای یا سیلندریکال کاپاسیتور که باز یکی از انواع متداول خازنه که میتونیم برای این المان تعریف کنیم. عنوان چهارم عبارت هست از اسفریکال کاپاسیتور یا خازن کروی که باز بر اساس در واقع اون فرم ساختاری خازن و شکل هندسی که داره میتونیم این حالت رو هم برای المان خازن داشته باشیم. عنوان پنجم عبارت هست از ترکیب کردن خازن‌ها یا combinations of capacitor. این که وقتی حالا از انواع بالای خازن که اشاره کردم مثلا 2 یا تعداد بیشتری از خازن در یک مدار دارید، وقتی با هم ترکیب میشن کامباین میکنید اونها رو، چه روابطی رو میشه استفاده کرد در قالب مفهوم ظرفیت خازن و همچنین انرژی که میتونه ذخیره بشه. عنوان ششم عبارت هست از بحث انرژی درون یک خازن یا ذخیره انرژی الکتریکی درون یک خازن که هدف اصلی این المان همونطور که عرض کردم ذخیره انرژی هست در مدارهای الکتریکی. و نهایتا عنوان آخر عبارت هست از خازن با در نظر گرفتن دی الکتریک در فضای بین صفحات اون یا capacitors with dielectric. این که ما المان یا مواد دی الکتریکی میتونیم تعریف کنیم که اگر از اونها در خازن‌ها استفاده کنیم میتونه سبب تغییر خواص خازن بشه، به عنوان مثال سبب افزایش ظرفیت و افزایش انرژی ذخیره شده در واقع بشه. خب پس این کلیت مطالب فصل 5 هست که انشالله سعی خواهم کرد طی این جلسه که جلسه شماره 11 هست و همچنین جلسه بعدی یعنی جلسه 12 مطالب کلی این فصل رو خدمتون ارائه کنم. بنابراین طی این جلسه که جلسه شماره 11 هست من در واقع 5 تا عنوان اول از مطالب این فصل ارائه خواهم داد همونطوری که ملاحظه میکنید. ابتدا شروع میکنم با تعریف خازن و مفهوم اون و پارامترها و مشخصاتی که میتونه داشته باشه. بعد این 3 نوع خازن رو تعریف خواهم کرد: خازن با صفحات تخت موازی، خازن اسطوانه‌ای و خازن کروی. و نهایتاً ترکیب کردن خازن‌ها رو در قالب‌های سری و موازی خواهیم داشت و روابطی که در این حوزه میشه بهش اشاره کرد و مثال‌های متنوعی رو هم در این قالب‌ها براتون در نظر گرفتم. خب شروع میکنم بحثم رو با یک اینتروداکشن یا یک مقدمه کوتاه که اصلا خازن چی هست و چه مفهومی رو میتونه برای ما داشته باشه و کاربردش چی هست. همونطور که در ابتدای این جلسه هم اشاره کردم، خازن‌ها یا کاپاسیتورها وسایلی هستن یا المان‌هایی هستن که برای ذخیره انرژی الکتریکی درون مدارها استفاده میشن. یعنی هدف اصلی یک خازن ذخیره بار یا به عبارت ذخیره انرژی الکتریکی در یک فضا است که ما در یک مدار میتونیم انرژی رو درون اون المان ذخیره کنیم و بعد به نوعی این انرژی رو برگردونیم به مدار. خازن المانی هست که کاربردهای زیادی داره در مدارهای الکترونیکی. احتمال زیاد دوستان این المان رو دیده باشن. در واقع این شکلی که ملاحظه میکنید انواع مختلف خازن‌ها رو نشون میده که در مدارهای الکترونیکی استفاده میشه.
این المان خازن کاربردهای متنوعی داره در مدارهای الکترونیکی که من 4 مورد رو اینجا آوردم اشاره میکنم خدمتون. به عنوان مثال مورد اول در گیرنده‌های رادیویی یا گیرنده‌های امواج هست که از این المان استفاده میشه در طراحی مدارهای الکترونیکی مربوط به این ابزارها. کاربرد دیگه که خیلی داره و در واقع بسیار هم قابل استفاده است در بحث فیلترهایی هست که برای پاور سپلای یا منابع تغذیه استفاده میشه. یه سری دستگاهی داریم ما به اسم پاور سپلای یا منبع تغذیه که میتونه اختلاف پتانسیل های ثابت یا حالا متغیر رو بسته به کاربرد برای ما ایجاد کنه که برای این منابع تغذیه معمولا فیلترهای استفاده میشه در قالب مدارهای RC با استفاده از المان کاپاسیتور یا خازن و میتونه بسیار حائز اهمیت باشه. عنوان بعدی در واقع به عنوان مثال در سیستم احتراق خودروها هست که این خازن میتونه استفاده بشه برای جلوگیری از جرقه‌های شدید یا اسپارک هایی که در سیستم احتراق خودرو میتونه رخ بده. یکی از کاربردهای خازن اینه که میشه در یک همچین مدارهای اونو استفاده کرد، طراحی کرد تا جلوگیری کنه از این فرایند بر اساس ذخیره انرژی الکتریکی و حالا بازگردوندن اون به مدار. و عنوان چهارم مربوط میشه به کاربرد خازن در مثلا قطعات یا ابزارهای مثل فلاش‌های الکترونیکی. به طور کلی وقتی شما بخواید یک انرژی الکتریکی رو در یک بازه زمانی کوتاهی، یک بازه زمانی کمی به مدار منتقل کنید، تزریق کنید، یکی از راه‌های اون استفاده از المان خازن هست. خب با این مقدمه که عرض کردم میپردازم به تعریف دقیق خود خازن که حالا این المانی که ما تعریف کردیم و میتونه کاربردی باشه چه مشخصاتی داره، چه پارامترها و کاراکترهایی داره و تعریف اون بر چه اساس هست. خب انواع مختلف خازنی که من در ادامه بررسی خواهم کرد مثل خازن با صفحات ته، خازن استوانه‌ای و کروی، مستقل از این که ما چه نوع خازنی رو داریم بررسی میکنیم، همه انواع خازن ها این مشخصات رو دارن. اینکه یک خازن متشکل هست از 2 تا رسانا، از 2 تا کانداکتور یا رسانا تشکیل شده که حالا من به طور شماتیک اینجا آوردم. مثلا 2 تا رسانا رو در نظر بگیرید با شکل‌های مختلف که در ادامه من جزئیات بیشتری رو خواهم گفت. به طور کلی اگر یک خازن رو بخوایم تعریف کنیم میتونه متشکل از 2 تا رسانای الکتریکی باشه، 2 تا کانداکتور، که وقتی که این خازن دارای بار هست و اصطلاحاً بار الکتریکی در اون ذخیره شده و به همراه اون انرژی الکتریکی ذخیره شده، وقتی که این خازن باردار میشه مفهوم اینه که در واقع این 2 تا رسانا دارای بارهای الکتریکی هماندازه و ناهمنام میشن. یعنی هر خازنی 2 تا رسانا رو داره که وقتی این خازن باردار میشه اصطلاحاً دارای بار الکتریکی هست، یکی از اون رسانه‌ها دارای مثلا بار الکتریکی مثبت Q هست و رسانه‌ی دیگه دارای بار الکتریکی منفی Q. بارهای هماندازه و ناهمنام روی این 2 تا رسانا ذخیره میشه. در این حالت میگیم که خازن اصطلاحاً دارای بار الکتریکی هست و در واقع یک اختلاف پتانسیل یا یک پتانسیال دیفرنس بین این 2 تا رسانا ایجاد میشه. در واقع اون ناحیه‌ای که دارای بار الکتریکی مثبت هست پتانسیل مثبت داره، ناحیه دارای بار منفی داره پتانسیل منفی هست و یک اختلاف پتانسیل الکتریکی ایجاد میشه به واسطه این بارها و در واقع ما بر اساس این اختلاف پتانسیل یک میدان الکتریکی خواهیم داشت. بنابراین خازن از 2 تا رسانای الکتریکی تشکیل شده که در حالت باردار شدن بارهای هماندازه و ناهمنام دارن. یک اختلاف پتانسیل الکتریکی بین این رسانه‌ها سبب ایجاد میدان الکتریکی میشه و در واقع ذخیره انرژی الکتریکی درون این فضای حاوی میدان الکتریکی رخ میده و به این شکل هست که ما میتونیم المان خازن رو به عنوان یک ابزاری برای ذخیره انرژی الکتریکی داشته باشیم. این تعریف کلی هست برای انواع متداول خازن. خب با این تعریف یه پارامتر بسیار مهمی که باید در نظر گرفت برای خازن، پارامتری است به اسم کاپاسیتنس
یا ظرفیت الکتریکی که با سی بزرگ هم نشون میدن معمولا، در واقع حرف اول همین عبارت. کاپاسیتنس رو ما میگیم ظرفیت الکتریکی، کاپاسیتور رو میگیم خازن. در واقع این ظرفیت الکتریکی چطور تعریف میشه؟ برای یک خازنی که عرض کردم یک همچین فرمتی داره، بارهای هم اندازه و ناهمنام ذخیره شده روی اون و یک اختلاف پتانسیلی بین این دوتا رسانه‌ها ایجاد شده، نسبت بار ذخیره شده یعنی اندازه این بارها مثلا Q هست تقسیم بر اختلاف پتانسیل بین این دوتا رسانه‌ها. مثلا اگر دلتای V یا V اونو تعریف کنم، اختلاف پتانسیلی که بین این دوتا رسانه‌ها ایجاد شده، نسبت این بار به اختلاف پتانسیل رو اصطلاحاً میگن ظرفیت این خازن. پس کاپاسیتنس یا ظرفیت الکتریکی یک خازن رو ما به شکل نسبت بار ذخیره شده روی اون به اختلاف پتانسیل دو تا سطح خازن تعریف میکنیم که با پارامتر C هم نشون داده میشه. قاعدتا واحد خازن در سیستم SI میشه واحد بار الکتریکی تقسیم بر پتانسیل یا کولون بر ولت که با نماد فاراد همونو نشون میدن. یعنی کولون بر ولت رو با یک پارامتری تعریف میکنن به اسم فاراد، معمولا با F بزرگ نشون داده میشه. حالا بسته به این که ظرفیت خازن چقدر باشه میتونیم از پیشوندهای مثلا میکروفاراد، پیکوفاراد، نانوفاراد هم استفاده کنیم به طور متداول. نکته دیگه که نیاز هست در قالب ظرفیت خازن من اشاره کنم این که ظرفیت یک خازن همیشه یک کمیت مثبته. یعنی شما وقتی یک المان خازن تعریف میکنید، این پارامتر C همیشه یک عدد مثبت هست، یک عدد که در ادامه خواهم گفت این عدد تابعی از مشخصات ساختاری خازنه و همیشه یک عدد مثبته، یعنی بزرگتر از صفره. نکته بعدی این که در واقع ظرفیت خازن همونطور که اشاره کردم یک عدد ثابت یا کانستنت هست که درسته که ما این رابطه رو داریم به صورت بار تقسیم بر اختلاف پتانسیل، ولی ظرفیت خازن مستقل از بار و پتانسیل هست. یعنی وقتی شما یک خازن رو باردار میکنید، در ادامه خواهم گفت، بار الکتریکی روی صفحاتش قرار میگیره، اختلاف پتانسیل ایجاد میشه، ولی این ظرفیت مستقل از این دوتاست، به نسبت این دوتا بستگی داره. نسبت بار به اختلاف پتانسیل میشه ظرفیت که یک عدد مثبت هست و ثابت و این ظرفیت خازن تابعی از مشخصات ساختاری خازنه که در ادامه من براتون اثبات خواهم کرد برای حالتهای مختلف. و نکته آخر در قالب ظرفیت خازن این هست که باید عرض کنم که در واقع ظرفیت خازن بیانگر این هست که اون خازن چه قابلیتی داره برای ذخیره انرژی الکتریکی. همونطور که عرض کردم خازن کاربرد اصلی ذخیره انرژی الکتریکی هست درون مدار. این در واقع قابلیت که یک خازن چقدر میتونه انرژی الکتریکی رو برای ما ذخیره کنه رو بر اساس این پارامتر ظرفیت الکتریکی میشه بیان کرد و در واقع هرچی یک خازن ظرفیت بزرگتری داشته باشه، C اون بزرگتر باشه، قابلیت ذخیره انرژی الکتریکی بیشتری رو خواهد داشت. پس اینم شد نکات مربوط به تعریف دقیق خازن و پارامتری به اسم ظرفیت الکتریکی و نکات تکمیلی در این مورد. با این توضیحات میپردازم به عنوان خازن با صفحات تخت موازی یا parallel plate capacitor. خازن با صفحات تخت موازی که یکی از انواع متداول خازن هست که در مدارهای الکتریکی میشه استفاده کرد. همونطور که از عنوان هم مشخصه، در این خازن ما دوتا صفحه رسانه‌مون یا دوتا کانداکتورمون در واقع دوتا صفحه رسانه‌ی تخت هستن به صورت موازی. به طور شماتیک من اینجا نشون دادم مثلا دوتا صفحه مربع شکل. حالا این که من مربع نشون دادم لزوما میتونه مربع نباشه، میتونه دایره شکل باشه، میتونه مستطیلی باشه. دو تا صفحه رسانه تخت صاف که حالا یک مساحتی داره، مثلا مساحت یا اریای اون رو A در نظر بگیرید که به یک فاصله کمی از هم قرار گرفتن این دو تا صفحه رسانه
تشکیل دهنده یک خازن با صفحات تخت موازی خواهد بود. پس این ترکیب رو اصطلاحاً ما بهش میگیم یک خازن با صفحات تخت موازی. خب فرض کنید ابتداً این دو تا صفحه رسانا که به یک فاصله از هم قرار گرفتن، مثلا فاصله D، مساحت صفحاتشون هم A هست، مقابل هم، ابتداً خالیه، یعنی اصطلاحاً هیچ بار الکتریکی خالصی روی صفحات خازن نیست. ابتداً این دو تا صفحه خنثی هستن، یعنی بارهای مثبت و منفیشون برابره. هر کدوم از این صفحه رسانه‌ای هستن بدون بار خالص. اصطلاحاً میتونیم بگیم پتانسیل الکتریکیشون صفره. خب خازن در این حالت یک خازن خالی هست اصطلاحاً، یعنی بدون بار الکتریکیه. برای اینکه این خازن رو ما شارژ کنیم، یعنی دارای بار الکتریکی بشه و اختلاف پتانسیل ایجاد بشه بین این دو تا صفحه و نتیجتاً میدان الکتریکی و ذخیره انرژی الکتریکی داشته باشیم بین صفحات، میتونیم بریم این خازن رو وصل کنیم به دو تا قطب یک مولد یا باتری. به طور شماتیک من اینجا نشون دادم. مثلا صفحه سمت راست رو با یک کابل یا سیم رسانا میام وصل میکنم به قطب منفی این مولد یا باتری. صفحه سمت چپ رو وصل کردم به این قطب مثبت با کابل های رسانا. خب اتفاقی که میفته چی هست که اینجا من توضیحاتش هم آوردم و با جزئیات کامل خواهم گفت خدمتون. مثلا شما این صفحه سمت چپ رو در نظر بگیرید. عرض کردم ابتدا هم بدون بار بوده، یعنی بار خالصی نداشته، پتانسیل صفره. وقتی ما اون رو با یک سیم رسانا وصل میکنیم به قطب منفی این مولد که دارای پتانسیل الکتریکی منفی هست، یک اختلاف پتانسیل الکتریکی بین این قطب مولد و این صفحه ایجاد میشه. در واقع اینجا پتانسیل منفیه، اینجا پتانسیل صفر و اختلاف پتانسیل الکتریکی از بالا به پایین هست. یعنی یک میدان الکتریکی میتونه درون این سیم رسانا ایجاد بشه. یادتون هست در فصل قبلی من عرض کردم در مفهوم میدان الکتریکی و به طور خاص در فصل قبلی مفهوم پتانسیل الکتریکی گفتم که میدان الکتریکی همیشه از پتانسیل بیشتر به پتانسیل کمتره. اینجا پتانسیل صفر در مقایسه با پتانسیل منفی یک مقدار بیشتری هست. بنابراین اینجا سطحمون داره پتانسیل بیشتری نسبت به این قطب مولد و وقتی این سیم رسانا رو در نظر میگیریم یک طرفمون پتانسیل بیشتر داره، یک طرفمون پتانسیل کمتر و یک میدان الکتریکی درون این سیم رسانا در تمام نقاطش ایجاد میشه. جهتش از صفحه هست به سمت قطب منفی. این میدان الکتریکی که درون سیم ایجاد میشه باعث میشه که الکترون های آزاد سیم شروع کنن به حرکت کردن، چون سیم رسانا داره الکترون آزاده دیگه، درسته؟ بنابراین به واسطه وجود این میدان الکتریکی به الکترون ها یک نیروی در خلاف جهت میدان وارد میشه، چون بار الکتریکی منفی هست دیگه. F برابر بود با Q ضرب در E. وقتی شما یک بار رو درون میدان قرار میدید، اگر بار منفی باشه در خلاف جهت میدان حرکت میکنه. پس بارهای الکتریکی آزاد یا الکترون هامون به واسطه این میدان الکتریکی شروع میکنن به حرکت به سمت بالا. به عبارت از سمت این قطب منفی، از این ناحیه ما یک حرکت باری رو داریم و در واقع حرکت الکترون ها رو داریم به سمت این صفحه سمت راست خازن، به نحوی که تجمع بار الکتریکی منفی یا تجمع الکترون روی این صفحه اتفاق میفته و این صفحه داره یک بار خالص منفی خواهد شد. به واسطه حرکت این الکترون ها یک بار الکتریکی منفی روی این صفحه ظاهر میشه، یعنی انباشت الکترون. این فرایند تا کجا ادامه پیدا میکنه؟ خب الکترون رو عرض کردم داره از طریق این سیم به صفحه بالایی منتقل میشه و این صفحه هم دارای بار منفی میشه و به تدریج دارای پتانسیل الکتریکی منفی میشه. تا جایی ما این انتقال بار رو داریم که پتانسیل این صفحه که یک مقدار منفی هست با پتانسیل این قطب مولد برابر بشه. مثلا اگر پتانسیل این قطب به عنوان مثال منفی 2 ولته،
تا جایی ما انتقال بار رو به این صفحه بالا داریم که پتانسیل این صفحه کلا میشه منفی 2 ولت. در این حالت دیگه انتقال بار متوقف میشه. چرا؟ چون پتانسیل این صفحه و پتانسیل قطب منفیمون برابره و میدان صفر میشه، یعنی دیگه میدانی وجود نداره که به الکترون ها نیرو وارد کنه. اصطلاحاً میگیم یک حالت تعادل یا اکویلیبریوم اتفاق میفته. نتیجتاً وقتی این صفحه رو به قطب منفی وصل کردیم، در اثر میدان حرکت الکترون ها به سمت صفحه اتفاق افتاد، تجمع بار منفی به واسطه حرکت الکترون ها، تا جایی این تجمع اتفاق میفته که پتانسیل این صفحه و پتانسیل قطب منفی برابر بشن، مثلا منفی 2 ولت. دیگه این صفحه دارای پتانسیل ثابت منفی 2 ولتی میشه، معادل همین قطب منفی، و دارای یک بار الکتریکی منفی کیو خواهد شد. این برای صفحه سمت راست. همین اتفاق رو برای صفحه سمت چپ داریم با یک تفاوتی، به این شکل که ابتدا این صفحه سمت چپ دارای در واقع بار الکتریکی خالص صفر هست. ابتدا که هنوز به این قطب وصل نشده، خنثی هست دیگه، بارهای مثبت و منفیش برابرن، پتانسیل صفره. وقتی اونو با یک سیم رسانا به این قطب مثبت وصل میکنیم، مثلا فرض کنید پتانسیل این قطب مثبت 2 ولت باشه، پتانسیل صفحه صفر، پتانسیل این قطب مثبت 2 ولت، باز یک اختلاف پتانسیلی دو سر این سیم ایجاد میشه، پتانسیل کمتر صفر، پتانسیل بیشتر مثبت 2 ولت. و این بار میدان الکتریکیمون جهتش عکس این حالت هست، یعنی از قطب مثبت هست به سمت این صفحه، چون عرض کردم پتانسیل این صفحه نسبت به این قطب کمتره و میدان در جهت کاهش پتانسیل الکتریکی. بنابراین جهت میدان الکتریکی معادل این جهت در تمام نقاط این سیم رسانا ایجاد میشه و باعث حرکت الکترون ها میشه در خلاف جهت میدان. یعنی این بارهای الکتریکی یا الکترون ها تمایل دارن از این صفحه رسانا که دارای بار آزاد هست، الکترون ها حرکت کنن از طریق این سیم و بیان منتقل بشن به این قطب مثبت. به واسطه وجود میدان الکتریکی ما یک حرکتی برای الکترون ها داریم، جابجایی داریم از این صفحه بالا به سمت قطب مثبت باتری. خب وقتی الکترون ها جابجا میشن از صفحه به سمت قطب مثبت، یعنی روی این صفحه کاهش بار الکتریکی منفی رو داریم، الکترون ها داره کم میشه، کاهش الکترون ها رو داریم و در واقع انگار یک بار خالص مثبتی داره اینجا ایجاد میشه. برای صفحه سمت راست تجمع الکترون، انباشت الکترون بار منفی ایجاد میکرد. برای صفحه سمت چپ عکسشه، کاهش تعداد الکترون ها و انتقالشون به قطب مثبت سبب ایجاد یک بار خالص مثبتی روی این صفحه میشه و باز این فرآیند انتقال بار تا جایی اتفاق میفته که در واقع این صفحه که دارای پتانسیل مثبت هست به واسطه وجود بار مثبت هم پتانسیل بشه با این قطب مولد. مثلا اگر پتانسیل این صفحه برابر شد با این قطب مولد یعنی مثبت 2 ولت، دیگه میدان الکتریکی صفر میشه و حرکت باری رو نخواهیم داشت. نتیجتاً در اثر وصل کردن این دوتا صفحه خازن به دوتا قطب مولد، صفحه وصل شده به قطب منفی مولد دارای بار الکتریکی منفی خواهد شد با پتانسیل منفی، صفحه مقابل که وصل شده به قطب مثبت دارای بار الکتریکی مثبت خواهد شد با پتانسیل مثبت، که این دوتا بار از نظر مقداری با هم برابرن. انگار شما به طور خالص انگار یه تعداد الکترون رو، کار مولد اینه، انگار این که مثلا 10 تا الکترون یا یک تعدادی از این الکترون های این صفحه رو داره از طریق این سیم میاره به قطب مثبت و از طریق قطب منفی میبره به این صفحه. هر تعداد الکترون اینجا کم بشه همون مقدار انباشت الکترون روی این صفحه داریم و در واقع نظر مقداری بارهای الکتریکی هماندازی روی این دوتا صفحه ایجاد میشه و در این حالت میگیم خازن باردار شده، اصطلاحاً شارت شده.
و دارای بار الکتریکی مثبت و منفی از دو تا صفحش، یک اختلاف پتانسیلی بین صفحات خازن به وجود میاد که این اختلاف پتانسیل برابر هست یا هم مقدار هست با اختلاف پتانسیل دو تا قطب باتری. یعنی شما هر باتری یا مولدی به دو تا صفحه خازن وصل کنید، تا جای این خازن شارژ میشه و اصطلاحاً باردار میشه که اختلاف پتانسیل دو تا قطب مولد برابر بشه با اختلاف پتانسیل دو تا صفحه خازن، یا بالعکس اختلاف پتانسیل دو تا صفحه خازن برابر بشه با این اختلاف پتانسیل باتری. خازن شارژ شده دارای بار الکتریکی و اختلاف پتانسیل هست. به اصطلاح یک میدان الکتریکی اینجا ایجاد میشه که ذخیره انرژی الکتریکی درون اون رقم میخوره. این برای خازن با صفحات تخت که من مشخصات ساختاریش رو گفتم و نحوه شارژ شدنش رو. این حالت رو من برای خازن با صفحات تخت گفتم، فرآیند شارژ شدن، ولی برای هر نوع خازن دیگه‌ای هم همین فرآیند اتفاق میفته در اثر وصل کردن به باتری. حالا اینکه صفحات رسانه به چه شکل باشه فرق نمیکنه، همین فرآیند باردار شدن و ایجاد اختلاف پتانسیل رو بین صفحات خازن ما خواهیم داشت و اصطلاحاً میگیم خازن شارژ شده. خب حالا ظرفیت خازن با صفحات تخت چطور تعریف میشه؟ بر اساس حالا نکات اولیه‌ای که من در اسلایدهای قبلی گفتم، ظرفیت این خازن تابعی از مشخصات ساختاریش هست. فرض کنید این همون خازن صفحه قبلیه، با این تفاوت که اینجا کراس سکشن یا سطح مقطعش رو شما دارید میبینید. یعنی این دو تا صفحه، مثلا صفحه بالایی دارای بار الکتریکی مثبت Q هست، صفحه پایینی دارای بار الکتریکی منفی Q. به مولد وصل کردیم، خازن شارژ شده و دارای بار الکتریکی هست و شما دارید سطح مقطعش رو میبینید. یعنی این دو تا صفحه الان عمود هستن بر صفحه دسکتاپ من و در واقع کراس سکشنشون رو شما دارید میبینید، سطح مقطعشون هم برابر هست با A، مقابل هم به طور موازی قرار گرفتن. خب این بار الکتریکی مثبت و منفی یک اختلاف پتانسیل بین این دو تا صفحه ایجاد میکنه. یک میدان الکتریکی خواهیم داشت که میدان الکتریکی همواره از صفحه مثبت هست به سمت صفحه منفی. همیشه در یک خازن ما میدان الکتریکی رو از صفحه‌ای داریم با بار مثبت یا پتانسیل مثبت به صفحه با بار منفی یا پتانسیل منفی. یعنی میدان الکتریکی در حالت کاهش پتانسیل هست که در این حالت ما یک میدان الکتریکی تقریبا یک نواخت رو داریم برای خازن با صفحات تخت، مثل در واقع اون حالتهایی که من در فصل قانون گاوس برای صفحه رسانه خدمتتون گفتم اگه دو تا صفحه رسانه داشته باشیم، مثلا باردار باشن با بارهای مختلف، در فضای بینشون یک میدان الکتریکی یک نواخت ایجاد میشد. کاربرد قانون گاوس بود که در واقع اینجا داریم میبینیم که این دو تا صفحه رسانه تشکیل دهنده یک خازن هستن. بنابراین یک میدان الکتریکی بین صفحات این خازن وجود داره. میتونیم ارتباط بدیم بار الکتریکی روی صفحات خازن رو به میدان الکتریکی، به مساحت صفحات خازن و همچنین اختلاف پتانسیل الکتریکی بین دو تا صفحه رو بر اساس این مشخصات ساختاری تا بتونم کاپاسیتنس یا ظرفیت الکتریکی رو برای این خازن در نظر بگیرم. در واقع پروسه‌ای که در ادامه خواهم گفت برای همه انواع خازن‌ها برقراره و روش تعیین ظرفیت همین روشی است که در ادامه خواهم گفت. حالت اول اینه که ما باید قانون گاوس رو به کار ببریم، یعنی باید یک ارتباطی بین بار الکتریکی روی صفحات، میدان الکتریکی و مساحت صفحات خازن به دست بیاریم که این رابطه بر اساس قانون گاوس در واقع میشه اونو استخراج کرد. قانون گاوس به ما میگفت که مثلا اگر یک سطح گوسیان در نظر بگیریم، که اینجا من این سطح رو در نظر گرفتم چون خازنمون با صفحات تخت موازیه، شما میتونید یک باکسی در نظر بگیرید که الان کراس سکشن یا سطح مقطعش رو دارید میبینید، این خطچین قرمز رنگ رو به عنوان این سطح گوسیان
که در واقع این وجهش درون صفحه رسونانس که میدان الکتریکی صفره. این دوتا وجهش هم ما میدان الکتریکی نداریم، فقط روی این وجهش، یعنی روی این قسمت این سطح گوسیان که بین دوتا صفحه خازن قرار گرفته، ما میدان الکتریکی و خطوط میدان رو داریم، یا به عبارتی شار میدان الکتریکی فقط این صفحه رو داره قطع میکنه. بنابراین کاربرد قانون گاوس رو اینجا هم خواهیم داشت که اپسیلون صفر با فرض اینکه فضای بین صفحات خلا باشه ضرب در انتگرال ای دات دی ای روی این سطح گاوسیان، سطح بسته که عرض کردم فقط روی این ناحیهش برامون حائز اهمیت هست که میدان رو داریم، برابر میشه با کل بار الکتریکی درون این سطح بسته که چون سطح گوسیان رو به این شکل فرض کردم، الان کل بار مثبت Q روی این صفحه بالای خازن درون این سطح گوسیان قرار گرفته و من میخوام رابطه بین این بار، میدان الکتریکی و مساحت دوتا صفحه به دست بیارم. خب خیلی راحت، چون میدان الکتریکی در واقع یک میدان یک نواخت هست، یونیفرمه، اندازه ثابت هست، میتونیم از این انتگرال بیاریم بیرون. یعنی برای این وجه، برای این سطح گوسن این قسمتش ای دات دی ای میشه اندازه میدان، اندازه این وجه که معادل مساحت همین صفحه خازن هست. ما در ناحیه بین صفحات فقط میدان داریم، درسته؟ بنابراین جایی که شار الکتریکی داره عبور میکنه معادل همین مساحت صفحه خازن هست. یعنی ای دات دی ای رو برای مساحت صفحه A داریم و این عبارت انتگرالی در واقع میشه اندازه میدان الکتریکی بین دو تا صفحه ضرب در مساحت این سطح بالایی یا همون کراس سکشنی که من عرض کردم. پس این عبارت رو با استفاده از قانون گاوس به دست آوردم که بار الکتریکی روی صفحه خازن اندازه بار برابر میشه با گذردهی الکتریکی بین صفحات ضرب در اندازه میدان الکتریکی یک نواخت بین دو تا صفحه ضرب در مساحت سطح خازن. درسته؟ این رابطه اول. خب برای ظرفیت رابطمون چه بود؟ C برابر میشد با Q تقسیم بر اختلاف پتانسیل، یعنی نسبت بار رو باید به اختلاف پتانسیل به دست بیارم تا ظرفیت به دست بیارم. با استفاده از قانون گاوس یک رابطه برای بار الکتریکی تعیین شد. این رابطه حالا باید اختلاف پتانسیل این دو تا صفحه رو هم ارتباط بدم به میدان الکتریکی و مثلا فاصله بین این دو تا صفحه، یعنی به پارامترهای ساختاری این خازن اختلاف پتانسیل رو هم به دست بیارم. با استفاده از بار و اختلاف پتانسیل میشه ظرفیت رو به دست آورد. خب اختلاف پتانسیل به چه شکل تعیین میشه؟ طبق مفاهیمی که در فصل قبلی داشتیم. یعنی در واقع فصل خازن ترکیبی از دو تا فصل قبلیه. ما توی فصل 3 قانون گاوس رو داشتیم که رابطه بار و میدان الکتریکی رو داره به ما میده. توی فصل قبلی مفهوم پتانسیل الکتریکی رو داشتیم و ارتباطش با میدان. نسبت بار به پتانسیل یعنی ترکیب فصل 3 و 4 میشه ظرفیت الکتریکی که میشه مفاهیم فصل 5. درسته؟ پس سلسله مطالبی که ما دنبال میکردیم کاملا هدفمند بوده در درس فیزیک 2. خب اختلاف پتانسیل بین این دو تا صفحه رو چطور میتونم تعیین کنم؟ میتونم یک مسیر یا یک پس تعریف کنم. معمولا این مسیر رو هم از قطب منفی به سمت قطب مثبت، یعنی از صفحه منفی خازن به صفحه مثبت در نظر میگیرن و این مسیر مستقیم رو اگه من تعریف کنم از حالت I تا حالت F میتونم بگم پتانسیل حالت نهایی، یعنی این نقطه منهای پتانسیل این نقطه که در واقع میشه اختلاف پتانسیل دو تا صفحه خازن برابر میشه با منفی انتگرال مسیر میدان الکتریکی روی این مسیر سبز رنگ از حالت اولیه I تا حالت نهایی F. درسته؟ پس معمولا اختلاف پتانسیل رو از صفحه منفی تا مثبت در نظر میگیرن، چون این صفحه مثبت پتانسیل بیشتری داره، صفحه منفی پتانسیل کمتر و اختلافشون در واقع یک مقدار مثبت میشه به صورت V یا دلتا V.
خب چون میدان الکتریکی یک نواخت هست، این رابطه هم خیلی راحت میشه بررسی کرد. یعنی این اختلاف رو مثلا من یک پتانسیل V در نظر گرفتم بین دو تا صفحه، برابر میشه با منفی انتگرال I تا F E داد DS میشه اندازه میدان الکتریکی که ثابت هست در تمام نقاط این مسیر، ضرب در جابجایی DS ضرب در کوسینوس زاویه بینشون. میدان به سمت پایینه، جهت جابجایی ما به سمت بالا هست، پس زاویه بینشون 180 درجه است که کوسینوس 180 درجه میشه -1. این منفی رو میتونم در این منفی پشت انتگرال ضرب کنم، میشه مثبت. بنابراین اختلاف پتانسیل بین دو تا صفحه خازن در هر حالتی میشه انتگرال میدان بین صفحات ضرب در جابجایی بین دو تا صفحه، از صفحه منفی تا صفحه مثبت. این رابطه رو حالا من اینجا اثبات کردم، برای خازن‌های دیگه هم به همین نحوه. اینجا که میدان الکتریکمون یک نواخته، خیلی راحت میتونم این میدان الکتریکی رو هم از انتگرال بیارم بیرون. یعنی V اختلاف پتانسیل برابر میشه با اندازه میدان انتگرال مسیر از این نقطه ابتدایی تا این نقطه پایانی، که در واقع طول این مسیر میشه. طول این مسیر چقدر میشه؟ برابر میشه با فاصله بین دو تا صفحه خازن دیگه، درسته؟ برابر میشه با D. به عبارت اختلاف پتانسیل بین دو تا صفحه خازن از نظر مقداری برابر میشه با اندازه میدان ضرب در فاصله بین دو تا صفحه. این رابطه رو در فصل قبل هم من براتون اثبات کرده بودم. رابطه بین اختلاف پتانسیل بین دو نقطه از میدان الکتریکی یک نواخت که اختلاف پتانسیل میشد اندازه میدان ضرب در فاصله اون دو نقطه. خب پس اختلاف پتانسیل بین دو تا صفحه رو هم به دست آوردم، بار رو هم دارم، نتیجتا ظرفیت الکتریکی یا کاپاسیتنس به دست میاد. C برابر میشد با نسبت بار به اختلاف پتانسیل، یعنی میشه نسبت Q. به جای V این عبارت رو جایگذاری کردم، اندازه میدان ضرب در فاصله بین دو تا صفحه. به جای میدان الکتریکی هم از این عبارت میتونم استفاده کنم، یه جورایی باید ساده کنم دیگه، درسته؟ به جای میدان الکتریکی میتونم بذارم E برابر هست با Q تقسیم بر اپسیلون صفر A توی مخرج. به جای E این عبارت رو جایگذاری کردم از این رابطه. خب Q ها با هم ساده میشه، صورت و مخرج، و این عبارت میره توی صورت قرار میگیره و در واقع ظرفیت این خازن به دست میاد طبق این رابطه. برای یک خازن با صفحات تخت موازی که مساحت صفحات A هست، در واقع مساحت صفحات که مقابل همدیگه قرار گرفتن، فاصله بین دو تا صفحه هم اگر D باشه و فضای بین دو تا صفحه هم اگه فرض کنیم خلا باشه، اون موقع ظرفیت این خازن که در واقع تعیین کننده ذخیره انرژی الکتریکی است برای این خازن طبق این رابطه به دست میاد. C برابر هست با اپسیلون صفر ضرب در A مساحت صفحات تقسیم بر فاصله بین دو تا صفحه، که برای حالت خلا این اپسیلون صفر هم میدونید 885 ضرب در 10 به تعادل منفی 12 فاراد بر متر تعریف میشه. اگر مساحت صفحات رو بر حسب متر مربع جایگذاری کنید، فاصله بین دو تا صفحه رو بر حسب متر، اون موقع ظرفیت بر حسب فاراد به دست میاد. همونطور که در اسلاید قبلی هم اشاره کردم، درسته که ما ظرفیت رو به صورت نسبت بار به اختلاف پتانسیل تعریف میکنیم، ولی ظرفیت مستقل از مقدار بار و اختلاف پتانسیل. یعنی ظرفیت یک خازن همیشه تابعی از مشخصات ساختاری اونه. همونطور که دارید ملاحظه میکنید برای این خازن با صفحات تخت موازی، ظرفیت به فضای بین دو تا صفحه بستگی داره، یعنی گذرده‌ای الکتریکیش، به مساحت صفحات بستگی داره و به فاصله بین دو تا صفحه. هرچه صفحات خازن شما بزرگتر باشن نظر مساحت، یعنی ظرفیت بیشتری خواهد داشت. هرچه فاصله بین دو صفحه کمتر باشه با ظرفیت بزرگتره. این میشه رابطه در واقع ظرفیت خازن با صفحات تخت موازی.
و کاربرد این خازن هم همونطور که عرض کردم در مدارهای الکترونیکی مختلف میشه از اون استفاده کرد. این نمونهشو من اینجا آوردم، شاید براتون جالب باشه. مثلا در صفحه کیبورد مربوط به کامپیوترها که حتما استفاده کردید، در واقع این قسمت پایینی میتونه تشکیل دهنده یک خازن با صفحات تخت باشه که این کلید در واقع کیبورد میتونه به یک صفحه رسانه وصل بشه. یک نایه عایق بین این دوتا صفحه قرار میگیره و صفحه رسانه پایینی معمولا این فیکس هست، ثابته. این بالاییه که به کلید وصله در اثر حرکت دادن و فشار دادن میتونه حرکت کنه، جابجا بشه و این ترکیب در واقع تشکیل دهنده یک خازن هست که بر اساس تغییر فاصله بین دو تا صفحه در واقع شما میتونید این ظرفیت رو تغییر بدید و میتونید حالا یک سیگنال الکتریکی ایجاد کنید نشون دهنده این دکمه کیبورد باشه. پس این هم شد جزئیات مربوط به خازن با صفحات تخت موازی که من نکاتش رو به طور کامل گفتم و ظرفیت الکتریکیش هم براتون اثبات کردم و حالا یک مورد از کاربرد اون رو. خب مثال اول از این فصل رو من در قالب یک مثال مفهومی و تحلیلی براتون در نظر گرفتم برای خازن با صفحات تخت موازی. در واقع این یک مسئله نیست، یک کوشن هست، یک سوال مفهومی، پرابلم نیست. به ما گفته شده که مطابق این شکل ما یک نمودار بار بر حسب اختلاف پتانسیل رو داریم، نمودار Q بر حسب V برای 3 تا خازنی که خازن با صفحات تخت موازی تعریف شده. در واقع 3 تا خازن با صفحات تخت موازی که مشخصاتشون رو توی این تیبل یا جدول به ما داده. خازن شماره 1، 2 و 3. گفته خازن شماره 1 مساحت صفحاتش A هست، فاصله بین دو تا صفحه D. خازن 2 مساحت صفحاتش 2 برابر شده، فاصله بین صفحات همون D هست. و خازن شماره 3 مساحت صفحات ثابت A، فاصله رو 2 برابر کردن، یعنی 2 برابر D. و گفته این 3 تا خازن رو که ما داریم شماره 1، 2 و 3، در واقع این نموداراشون هست. حالتهای A، B و C میتونه مربوط به این 3 تا خازن باشه. برای نمودار بار و حسب اختلاف پتانسیل تعیین کنید که هر کدوم از این پلات ها، هر کدوم از این نمودارها مربوط به کدوم یکی از این خازن ها میتونه باشه. مثلا شماره 1 کدوم یکی از این 3 تاست، 2 کدوم یکی و 3 کدوم یکی و باید تعیین کنیم کدوم یک از این نمودارها مربوط به کدوم یک از خازنها هست. خب من جز به جز میرم، حتما هم شما دوستان برای خودتون تحلیل داشته باشید به نظرم. خب شما میدونید اگر یک نمودار دو بعدی داشته باشید، یعنی یک دستگاه مختصات دو بعدی، مثلا این محور ایکسش الان اختلاف پتانسیل یا وی هست، محور وای یا قائم بار الکتریکی. اون موقع اگر تو این دستگاه دو بعدی یک خط راست با شیب ثابت در نظر بگیرید، یعنی تانژانت این زاویه که شیب این خطه برابر میشه با نسبت مؤلفه قائم تقسیم بر مؤلفه افقی. همونطور که میدونید مثلا در دستگاه x و y نمودار یک خط با شیب ثابت y برابر میشه با m ضرب در x، درسته؟ که m شیب خط میشه نسبت مؤلفه y به مؤلفه x. بنابراین اینجا ما در واقع خطهایی داریم با شیب‌های ثابت که شیب این خطها بیانگر نسبت بار هست به اختلاف پتانسیل یا به عبارت همون ظرفیت. چون ظرفیت الکتریکی رو ما میگفتیم نسبت Q هست تقسیم بر اختلاف پتانسیل دیگه، درسته؟ بنابراین اگر این خط رو شما داشته باشید بیانگر یک خازن با صفحات تخت هست، میتونه باشه یکی از این 3 تا که ظرفیت این خازن میشه شیب این خطه که میشه نسبت Q تقسیم بر اختلاف پتانسیل. به عبارتی هر کدوم از این خطها که شیب بیشتری داره، مثلا این خط آبی رنگ، بیانگر این هست که ظرفیت بزرگتری خواهد داشت، یعنی C بزرگتری داره. خب بنابراین ما باید بیایم ظرفیت این 3 تا خازن رو بنویسیم،
ببینیم این کدومی که از همه بزرگتره، میشه خازن A. کمترین کدوم هست میشه خازن C. و اون حالت سوم هم قاعدتا میشه این حالت B. من میام به ترتیب برای این سه تا خازن ظرفیت ها رو مینویسم طبق روابطی که در اسلاید قبلی داشتیم. ظرفیت یک خازن با صفات تخت میشد ضریب گذرده‌ای الکتریکی ضرب در مساحت صفات تقسیم بر فاصله بین دو تا صفحه. یعنی خازن شماره 1 ظرفیتش میشه C1 این عبارت. خازن شماره 2 ظرفیتش میشه اپسیلون صفر ضرب در 2 برابر A چون صفاتش بزرگتره تقسیم بر D. و خازن 3 ظرفیتش میشه اپسیلون صفر ضرب در مساحت A تقسیم بر 2D. خب بر اساس این سه تا رابطه شما میدونید که این عبارت از همون بزرگتره. اپسیلون صفر A و D که ثابته توی سه تا رابطه، این عبارت صورت کسر نسبت به این دوتا بزرگتره، مخرجش هم کوچکتر. بنابراین این عبارت میشه در واقع نمودار A یا نمودار آبی رنگ که عرض کردم شیب بزرگتری داره و شیب این خط هم میشه نسبت Q به روی V یا همین ظرفیت خازن. درست شد؟ پس این میشه نمودار A مربوط به خازن شماره 2. نمودار C که کمترین شیب رو داره بین این سه تا عبارت، این عبارت کمترین مقدار رو خواهد داشت. عرض کردم اپسیلون A و D ثابت. اینجا ضریب 2 داشتیم توی صورت، اینجا ضریب 1 داریم و ضریب 1 برای مخرج. اینجا ضریب 1 توی صورت داریم، ضریب 2 برای مخرج. پس این عبارت کوچکتر هست، نصف این عبارت میشه در واقع. و ظرفیت این خازن نسبت به دو تا خازن دیگه کمتر، پس این میشه نمودار C. و نمودار C مربوط میشه به خازن شماره 3 که کمترین ظرفیت رو داره و کمترین شیب خط رو. و قاعدتا خازن شماره 1 که ظرفیتش این عبارت بود، نمودار مربوط به اون نمودار قسمت B هست که برابر میشه با، اگه بخواید شیبش رو تحلیل کنید، برابر میشه با این مقدار یا اپسیلون صفر A تقسیم بر D. پس ظرفیت یک خازن با صفات تخت به مساحت صفات بستگی داره. این سوال این رو میخواد بگه به فاصله بین دو تا صفحه، هرچی مساحت صفات بزرگتر باشه ظرفیت بیشتره، هرچی فاصله بین دو تا صفحه رو بیشتر کنید ظرفیت کمتر خواهد شد. و یک رابطه دیگه این که شما میتونید ظرفیت رو بر اساس نمودار بار بر حسب اختلاف پتانسیل هم تحلیل کنید که ظرفیت یک خازن به صورت یک خط با شیب ثابت تعیین میشه که شیب خط بیانگر ظرفیت هست و هرچی خط شما شیب بیشتری داشته باشه یعنی خازن شما ظرفیت بزرگتری خواهد داشت. این مثال اول که یک سوال مفهومی و تحلیلی بود من با جزئیات کامل بررسی کردم. مثال دوم رو من در قالب در واقع مفهوم و تعریف خازن استوانه‌ای در نظر گرفتم، سیلندریکال کاپاسیتور، که میخوام مثلا تعریف کنم خازن استوانه‌ای چه خازنی هست، چه پارامترها و مشخصاتی داره و به طور خاص ظرفیت یک خازن استوانه‌ای از چه رابطه‌ای میشه به دستش آورد. خب اینو در قالب این مثال شماره 2 میخوام براتون بررسی کنم. به ما گفته که یک استوانه رسانا به صورت سالید یا جامد در نظر بگیرید، یک سالید سیلندریکال کانداکتور که شعاع اون A هست. این رسانای درونی مثل یک میله رسانا هست به شعاع A توپر و رسانای الکتریکی هست. فرض کنید دارای بار الکتریکی مثبت Q هست و این میله رسانا به صورت کوآکسیال یا هم محور قرار گرفته با یک سیلندریکال شل، یک پوسته استوانه‌ای که تیکنس یا ضخامت ناچیزی داره، ضخامت کمی داره این پوسته رسانا و شعاع اون B هست، B بزرگتر از A، دارای بار الکتریکی منفی Q. این میله رسانا توپر به شعاع A دارای بار مثبت Q، اطراف این میله رسانا و هم محور با اون به صورت کوآکسیال ما یک پوسته رسانا داریم که ضخامتش ناچیزه
به شعاع B نسبت به این مرکز تعریف شده و بار الکتریکی منفی Q داره. انگار دو تا رسانه‌ای داریم که بارهای هم اندازه مثبت و منفی دارن که از هم سپریت یا جدا هستن دیگه توی فضا، درسته؟ در یک حالت تقارن استوانه‌ای یا محوری. این ترکیب رو اصطلاحاً میگن یک خازن استوانه‌ای. مثل همون خازن با صفحات تخت، در واقع انگار شما این ناحیه و این ناحیه رو اومدید به دو قطب یک مولد یا باتری وصل کردید. این قسمت مرکزی دارای بار مثبت Q شده، این قسمت دارای بار منفی Q و این ترکیب یک خازن الکتریکی هست. یعنی در فضای بین این استوانه درونی و این پوسته خارجی شما یک اختلاف پتانسیل و میدان الکتریکی خواهید داشت و انرژی الکتریکی میتونه تو این فضا ذخیره بشه. این ترکیب رو اصطلاحاً میگن یک خازن سیلندریکال یا استوانه‌ای. خب چی میخواد این مثال از ما؟ گفته تعیین کنید ظرفیت الکتریکی این خازن رو با فرض اینکه ارتفاع یا طول این استوانه L بزرگ در نظر گرفته شده و گفته فرض کنید که این L خیلی بزرگتر از شعاع‌های این استوانه و پوسته باشه. L خیلی بزرگتر از A و B باشه. مثلا اگر طول این استوانه 1 سانتی متر هست، شعاع‌های این استوانه ها و این پوسته خارجی از مرتبه میکرومتر باشه. وقتی میگه L خیلی بزرگتر از A و B منظور این هست که حالا در پایان این اسلاید من یک تحلیل شماتیک و تصویری هم در قالب کاربرد خواهم گفت که این مفهوم واضح تر باشه. بنابراین میخوایم ظرفیت این خازن استوانه‌ای رو با این تعریفی که داشتم به دست بیاریم و رابطه رو براش داشته باشیم. قاعده کار کاملا مشابه خازن با صفحات تخت موازیه. یعنی من الان دو تا صفحه رسانه دارم، بارهای مثبت و منفی دارن، میدان الکتریکی در این ناحیه بینابین. باید یک جوری میدان الکتریکی در فضای بین این دو تا رسانه رو به بار الکتریکی و در واقع مساحت این صفحات نسبت بدم، مشخصات ساختاری. همچنین اختلاف پتانسیل الکتریکی بین این دو تا صفحه رو به میدان و فاصله بین اونها و بتونم با داشتن بار و اختلاف پتانسیل به ظرفیت برسم، مثل پروسه‌ای که در حالت قبلی داشتیم. خب از قانون گاوس شروع میکنم برای میدان الکتریکی. اگر شما کراس سکشن یا یک نمای فوقانی از این حالت رو در نظر بگیرید، انگار یک نمای فوقانی دارید که سطح مقطع این میله درونی هست با بار مثبت شعاع A، سطح مقطع این پوسته خارجی این قسمت هست شعاع B و بار الکتریکی منفی و میدان الکتریکی که همیشه از صفحه مثبت به سمت صفحه منفی. در حالت قبل برای خازن با صفحات تخت موازی میدان الکتریکیمون یک نواخت بود، اندازه و جهت ثابت بود. اما در این حالت مطابق اون چیزی که در فصل قبلی داشتیم میدونید که میدان الکتریکی یک میدان شعاعی هست و متغیره، یعنی دیگه یک نواخت نیست. در ادامه خواهم گفت تابعی از فاصله میتونه باشه، مثل میدان الکتریکی یک خط بار عمل میکنه. بنابراین من برای اینکه میدان الکتریکی رو یک جوری به این بار الکتریکی Q ارتباط بدم میتونم بیام یک سطح گاوسیان به شکل یک استوانه در نظر بگیرم. کاملا مثل همین پوسته استوانه‌ای شما یک سطح گاوسیان به شعاع دلخواه R در نظر بگیرید نسبت به این مرکز که در واقع این ناحیه درونی رو احاطه کرده و کاملا ابعادش برابر با L هست، در سراسر این استوانه امتداد داره و شما دارید سطح مقطعش رو میبینید. با انتخاب این سطح گاوسیان که به شکل استوانه است برای تقارن استوانه یا محوری میتونم قانون گاوس رو بنویسم که بار الکتریکی Q یا محصور شده درون این سطح بسته برابر میشه با اپسیلون صفر گذرده الکتریکی فضای بین، حالا فرض کردم خلاه، انتگرال E دات دی A روی این سطح بسته که قاعدتاً چون میدان الکتریکمون یک تقارن شعاعی داره، با انتخاب این سطح گاوسیان میدان الکتریکی روی تمام نقاط این سطح ثابته.
میدان الکتریکی از یک نقطه به نقطه دیگه تغییر میکنه در راستای شعاعی، ولی در یک آر ثابت از مرکز بر اساس تقارن میدانمون ثابت هست، یعنی اندازه ای ثابت میتونیم از انتگرال بیاریم بیرون و عمود بر سطح گوسیان هم هست در تمام نقاط این سطح، یعنی میدان الکتریکی در راستای دی ای تعریف میشه اندازه ای اندازه دی ای کوسینوس زاویه بینشون که میشه کوسینوس 0 یا 1. خب میدان الکتریکی از انتگرال میاد بیرون، میمونه انتگرال روی سطح این گوسیان که روی سطح جانبیش رو شامل میشه. یعنی شما در واقع این سطح جانبی این استوانه رو در نظر بگیرید، خطوط میدان الکتریکی دارن این سطح جانبی رو قطع میکنن و شار الکتریکی برای این سطح جانبی تعریف میشه. بنابراین این عبارت یا رابطه انتگرالی قانون گاوس به ما میگه که بار الکتریکی این میله مرکزی رو میتونم به میدان الکتریکی بین صفحات و مساحت این پوسته خارجی یه جورای ارتباط بدم، مساحت سطح جانبیش، به این شکل که میدان الکتریکی این عبارت برابر میشه با Q تقسیم بر اپسیلون 0 A و A هم عرض کردم مساحت سطح جانبی این استوانه‌ای هست یا این سطح گوسیانی هست که من در نظر گرفتم. مساحت سطح جانبی این استوانه چی میشه؟ میشه محیط قاعده یا 2πr ضرب در طول اون یا ارتفاع اون که میشه L. به جای این A گذاشتم 2πr ضرب در L. مساحت سطح جانبی یک استوانه میشه محیط قاعده ضرب در ارتفاع که عرض کردم شعاع قاعده R هست، محیط میشه 2πr ضرب در L کنید میشه مساحت سطح گوسیان. پس میدان الکتریکی در این نقطه در فضای بین صفحات در نقطه به فاصله R از مرکز میدونم میدان برابر میشه با Q تقسیم بر 2π اپسیلون 0 RL یا همون رابطه لامدا تقسیم بر 2π اپسیلون 0 R، یعنی نسبت Q به روی L رو بذارید لامدا میشه همون عبارت میدانی که برای خط بار در فصل سوم داشتیم. این یک عبارت که من یک جوری میدان رو به بار الکتریکی و پارامترهای مثلا ارتفاع این خازن ارتباط دادم و گذرده‌ای بین صفحات. نکته دیگه مربوط میشه به اختلاف پتانسیل الکتریکی که همونطور که عرض کردم اختلاف پتانسیل رو میتونیم با یک پارامتر V نشون بدیم وقتی که از صفحه منفی به سمت صفحه مثبت حرکت میکنیم. گفتم که انتگرال مسیر میدان رو از صفحه منفی خازن، یعنی جایی که بار منفی داریم، میگیریم تا صفحه با بار مثبت. انتگرال از منفی تا مثبت EDS به ما اختلاف پتانسیل دو تا صفحه رو میده که اینجا میدان الکتریکی دیگه ثابت نیست، یعنی باید این تابع رو به جای میدان الکتریکی تابع شعاعی جایگذاری کنم و انتگرال بگیرم در راستای شعاعی از این سطح، یعنی از R برابر B تا این سطح R برابر A تا اختلاف پتانسیل به دست بیاد. جایگذاری کردم، به جای میدان این عبارت رو گذاشتم Q تقسیم بر 2π اپسیلون 0 L ثابت از انتگرال اومده بیرون، در واقع یک آرام باقی مونده. به جای DS هم گذاشتم منفی DR. چرا منفی DR گذاشتم؟ چون وقتی شما راستای شعاعی رو R در این جهت بگیرید، در جهت دور شدن DR افزایش پیدا میکنه، یعنی مثبت. در جهت نزدیک شدن، یعنی در خلاف جهت شعاع که حرکت کنید، DR یک پارامتر منفی هست. به این خاطر من با علامت منفی DR جابجایی DS رو جایگذاری کردم. در راستای شعاعی دارم جابجا میشم به سمت مرکزیت این استوانه، به سمت محور درونی. پس به جای DS گذاشتم منفی DR. درست شد؟ از سطح با بار منفی که شعاع اون B هست، سطح منفی، تا سطح با بار مثبت که شعاع اون برابر با A، یعنی این سطح استوانه درونش که میدان صفره، باید از این ناحیه بگیرم تا این لبه. خب این انتگرال DR به R هم که یک انتگرال ساده است، قبلا هم داشتیم، میشد ln R
میشه ln کران بالا منهای پایین میشه ln a منهای ln b یا ln a تقسیم بر b که ضرب در این علامت منفی کنید صورت مخرج جابجا میشه ln b تقسیم بر a. به عبارتی اختلاف پتانسیل بین این دوتا صفحه خازن بین بار منفی و مثبت الان این اختلاف پتانسیل الکتریکی هست که یک مقدار ثابته. اختلاف پتانسیل بین ناحیه مثبت و منفی میبینید یک اختلاف پتانسیل ثابته برابر هست با اندازه بار Q تقسیم بر 2 پی اپسیلون صفر L ارتفاع خازن ضرب در ln شعاع خارجی تقسیم بر شعاع داخلی. خب از این عبارت که بر اساس رابطه بالایی من این رو به دست آوردم خیلی راحت میتونیم ظرفیت خازن رو تعریف کنیم به این صورت که کاپاسیتنس یا ظرفیت الکتریکی میشد نسبت بار تقسیم بر اختلاف پتانسیل. من اینجا V رو دارم بر حسب Q دیگه، درسته؟ اگر بخوام Q رو تقسیم بر V کنم کافی این V رو بیارید توی مخرج، بقیه این عبارت رو ببرید سمت چپ. نسبت Q به روی V یا ظرفیت برابر میشه با 2 پی اپسیلون صفر L میره توی صورت وقتی بیاد سمت چپ تقسیم بر این عبارت ln یا ln b تقسیم بر a. این رابطه‌ای که من براتون اثبات کردم رو اصطلاحاً بهش میگن ظرفیت یک خازن سیلندریکال یا استوانه‌ای. اگر شما یک خازن استوانه‌ای داشته باشید با ناحیه درونی به شعاع A بار الکتریکی مثبت Q، پوسته خارجی به شعاع B بار منفی Q که طول این استوانه برابر با L باشه، اون موقع ظرفیت این خازن که باز میبینید تابعی از مشخصات ساختاریش هست برابر میشه با 2 پی اپسیلون صفر L ارتفاع یا طول خازن تقسیم بر ln شعاع خارجی تقسیم بر شعاع داخلی. اگر این پارامترهای طولی رو بر حسب متر جایگذاری کنید، طول خازن، شعاع خارجی و داخلی رو، موقع ظرفیت این خازن بر حسب فاراد به دست میاد با فرض اینکه این اپسیلون صفر رو گذرده الکتریک خلا بگیریم، همون 885 ضرب در 10 به توان منفی 12 فاراد بر متر. باز تاکید میکنم ظرفیت خازن به شکل نسبت بار به اختلاف پتانسیل تعریف میشه ولی مستقل از Q و V. ببینید تابعی از مشخصات ساختاری هست که در واقع من براتون اثبات کردم. کاربردی که برای این خازن‌های استوانه‌ای هست و شاید در واقع باش برخورد داشته باشید، یکی از کاربرداش برای سیم‌های کوآکسیالی هست که به عنوان سیم‌های رابط برای انتقال امواج استفاده میشه. حالا در ابزارهای الکترونیکی که نیاز به انتقال سیگنال داره یا دستگاهی مثل ماهواره‌ها و غیره، یک کابل‌هایی ما داریم که اصطلاحاً بهش میگن کابل‌های کوآکسیال. اگر دقت کرده باشید یک ناحیه رسانه‌ای مرکزی داره، یک عایقی که دور این رسانه رو گرفته و یک ناحیه رسانه‌ای به شکل یک لایه نازک اطراف اون قرار گرفته، یک رشته سیم معمولاً، که این ترکیب میتونه در واقع یک معادل یک خازن الکتریکی عمل کنه. یعنی یک ظرفیت الکتریکی شما میتونید برای این سیم کوآکسیال تعریف کنید که در مدارهای الکترونیکی این ظرفیت میتونه حائز اهمیت باشه. نوع کابلی که شما استفاده میکنید بر اساس پارامترهای مثلا سطح مقطع داخلی، شعاع خارجی و حالا اون ناحیه دی الکتریکی که بین صفحات قرار گرفته، میتونید یک کاپاسیتنس یا ظرفیت الکتریکی برای این کابل کوآکسیال یا این خازن استوانه‌ای در نظر بگیرید. در واقع این مشابه یک ساختار خازن استوانه‌ای هست، هرچند که برای خود این کابل‌ها هم میتونیم ظرفیت الکتریکی تعریف کنیم. خب مثال بعدی، مثال شماره 3 رو من در قالب ظرفیت یک خازن کروی و تعریف خازن کروی براتون در نظر گرفتم. 3 تا نوع خازن رو ما به طور کلی دنبال میکنیم در درس فیزیک 2. خازن با صفحات تخت موازی بود، خازن استوانه‌ای که در اسلاید قبلی داشتیم و خازن کروی یا اسفریکال کاپاسیتور. خازن کروی چی هست؟ طبق تعریفش دارای یک تقارن یا یک هندسه کروی هست در این خازن.
مشابه خازن استوانه‌ای که ترکیب اون سیلندریکال یا تقارن محوری استوانه‌ای بود، اینجا معمولا ما یک اسفریکال کاپاسیتور رو به این شکل داریم که متشکل هست از یک پوسته رسانه‌ای کروی. مثلا این پوسته کروی رو در نظر بگیرید، حالا سطح مقطعش دایره هست ولی در حالت سه بعدی میتونه یک کره باشه، یک اسفریکال شل هست رسانه. پوسته کروی به شعاع B که دارای بار الکتریکی منفی Q هست به شکل کانسنتریک یا هم مرکز قرار گرفته با یک کره رسانه‌ای که شعاع اون A هست و دارای بار الکتریکی مثبت Q. یعنی این ترکیب که یک کره رسانه در نظر بگیرید به شعاع A دارای بار مثبت Q، یک پوسته کروی اطرافش قرار گرفته هم مرکز به شعاع B با بار منفی Q. این ترکیب رو میتونیم یک خازن اسفریکال یا کروی در نظر بگیریم. دو تا رسانه‌ای که بارهای الکتریکی مثبت و منفی دارن جدا از هم میتونه تشکیل دهنده یک خازن باشه، مثل صفحات تخت موازی، مثل حالت استوانه‌ای. در این حالت در واقع تقارن کروی داریم. خب از ما خواسته شده که تعیین کنید کاپاسیتنس یا ظرفیت الکتریکی این دیوایس رو به عنوان یک خازن کروی. خب در این حالت تعیین ظرفیت الکتریکی کاملا مشابه حالتهای قبلی هست. یعنی من باید برای میدان الکتریکی بین این ناحیه که از بار مثبت به سمت بار منفیه در این فضا ارتباط ایجاد کنم بین میدان الکتریکی بار و در واقع پارامترهای این هندسه فضایی، مثلا شعاع داخلی، شعاع خارجی، تا بتونم بر اساس بار، میدان الکتریکی و اختلاف پتانسیل بتونم ظرفیت رو تعیین کنم. خب همونطور که ملاحظه میکنید اینجا من یک سطح گوسین در نظر گرفتم. باز در این ناحیه یک میدان الکتریکی غیر یک نواخت داریم. عرض کردم از صفحه مثبت به سمت صفحه منفی که در راستای شعاعی میدان الکتریکی تعریف میشه، یعنی یک نواخت نیست. اما در مجموع نقاطی که فاصله شون از مرکز ثابته، یعنی اگر یک کره در نظر بگیرم به شکل یک سطح گوسین هم مرکز با این کره داخلی، مثلا به شعاع دلخواه R، میتونم برای این سطح گوسین فرض کنم که میدان الکتریکی در تمام نقاط این سطح ثابت هست. اندازش عمود بر سطح گوسینه، یعنی ای دات دی ای میشه اندازه ای ضرب در دی ای. اندازه ای ثابت از انتگرال میاد بیرون و این عبارت به دست میاد، یعنی بار الکتریکی درون این سطح گوسین که کیو هست برابر میشه با اپسیلون صفر انتگرال ای دات دی روی این سطح بسته که عرض کردم میدان ثابت از انتگرال میاد بیرون. انتگرال روی سطح گوسین هم میشه مساحت این کره به شعاع R که A برابر میشه با 4P R به توان 2 مساحت یک کره به شعاع R. یعنی کاملا مشابه مباحث فصل سوم میتونیم بگیم میدان الکتریکی در فضای بین این بار مثبت و منفی، یعنی بین کره داخلی و پوسته خارجی، میدان الکتریکیمون یک همچین رابطه خواهد داشت که تابعی از عکس مجذور فاصله است. ای برابر میشه با Q تقسیم بر 4P اپسیلون صفر R به توان 2. این میدان الکتریکی رابطش با بار. حالا از این عبارت استفاده میکنم و اختلاف پتانسیل الکتریکی بین این سطح داخلی و لایه خارجی رو تعیین میکنم و بر اساس بار و اختلاف پتانسیل ظرفیت به دست میاد. یعنی اختلاف پتانسیل باز برای یک مسیری که شما از سطح منفی Q به شعاع B حرکت کنید تا یک مسیر شعاعی به سمت داخل، به سمت این ناحیه با شعاع R برابر A از صفحه منفی تا مثبت، باید انتگرال مسیر میدان رو بگیرید روی جابجایی در راستای شعاع به سمت داخل. میدان الکتریکی رو این عبارت رو جایگذاری میکنم. Q برای 4P اپسیلون صفر ثابته، از انتگرال میاد بیرون. 1 روی R2 توی مخرج باقی میمونه. به جای DS باز میذارم منفی DR، چون در راستای شعاعی شما یک خط در نظر بگیرید، حرکت به سمت مرکز در واقع شعاع داره کاهش پیدا میکنه و با یک علامت منفی DR میتونیم DS رو در نظر بگیریم.
جابجاییمون هم از سطح خارجی هست به شعاع B تا سطح داخلیمون، یعنی سطح این کره داخلیه، به شعاع A. دقت کنید که در واقع این انتگرال رو تا این نقطه سطحی میگیریم، چون درون این ناحیه دیگه میدان الکتریکی صفره. وقتی شما یک رسانه دارید، درون رسانه میدان همیشه صفر بود دیگه، درسته؟ پس از سطح B میگیرم تا سطح A که انتگرال دی آر با آر به توان 2 هم خیلی راحته، قبلا هم داشتیم. میشه منفی 1 آرم، با این علامت منفی میشه مثبت. در واقع پاسخ این انتگرال میشه 1 آرم، کران بالا رو A بذارید، میشه 1 به روی A منهای کران پایین 1 به روی B. این عبارت ضرب در این ضریب ثابت میشه اختلاف پتانسیل این سطح و لایه خارجی. این اختلاف پتانسیل باز میبینید یک اختلاف پتانسیل ثابت هست که بر حسب بار الکتریکی تعریف شده، یعنی اندازه بار، فضای بین صفحات و شعاع‌های حالا کره داخلی و سطح کروی خارجی. از این رابطه میتونم نسبت Q به روی V رو بنویسم تا ظرفیت خازن به دست بیاد. ظرفیت این خازن برابر میشه با نسبت بار الکتریکی به اختلاف پتانسیل. Q رو تقسیم بر V کنید، یعنی V رو بیارید توی مخرج، کل این عبارت رو ببرید سمت چپ. این عبارت میاد توی صورت، میشه 4 پی اپسیلون 0 تقسیم بر این عبارت پرانتز 1 به روی A منهای 1 به روی B. این میشه ظرفیت یک خازن کروی یا اسفریکال کاپاسیتور وقتی فضای بینش یک فضای خلا هست و شعاع داخلی و خارجی رو شما به این شکل میتونید داشته باشید به صورت A و B. اگر این پارامترها رو بر حسب متر جایگذاری کنید، اپسیلون صفر هم بر حسب فاراد بر متر، اون موقع ظرفیت بر حسب فاراد به دست خواهد اومد برای این خازن. پس این هم مثال شماره 3 بود که من خازن کروی رو تعریف کردم، نکات مربوط به اون و اثبات این رابطه برای ظرفیت یک خازن کروی. نیاز هست اینجا من این نکته تکمیلی عرض کنم، اونم این که در واقع از این حالت ما میتونیم یک حالت حدی رو هم نتیجه بگیریم. اگر فرض کنیم که به جای اینکه این کره رسانه‌های داخلی یک پوسته خارجی اون رو احاطه کرده باشه، مثلا به شعاع B، فرض کنیم این پوسته خارجی فاصلش خیلی خیلی دور باشه، یعنی این بیه به سمت بی‌نهایت میل کنه اصطلاحاً. اون موقع این ترکیب درونی، یعنی این کره رسانه‌های باردار به شعاع A، خودش میتونه یک ظرفیت الکتریکی داشته باشه. چون این ترکیب یک ترکیب خازن هست، من میتونم اون لایه خارجی رو دور کنم و انگار یک کره ایزوله در نظر بگیرم. اون کره داخلیه رو ایزوله در نظر بگیرم، انگار اون لایه خارجی B به سمت بی‌نهایت میل کنه. در این حالت حدی، یعنی این ظرفیت رو در نظر بگیرید با فرض این که عرض کردم شعاع خارجی B به سمت بی‌نهایت میل کنه، انگار شما فقط همین کره داخلیه رو دارید با بار مثبت Q به شعاع A. اون موقع ظرفیت برای این کره ایزوله طبق این رابطه به دست میاد. وقتی B به سمت بی‌نهایت میل کنه این عبارت میشه 0، عدد به روی بی‌نهایت میشه 0، 1 به روی A توی مخرج باقی میمونه که این A میره توی صورت ضرب میشه و ظرفیت به این فرمت خواهد شد. یعنی شما اگر یک کره رسانه داشته باشید به شعاع A که دارای بار الکتریکی مثبت باشه، مثلا مثبت Q، یا حالا داره یک بار الکتریکی باشه، میتونید یک ظرفیت الکتریکی برای این کره هم تعریف کنید با فرضی که انگار برای این کره یک سطح رسانه‌ای دیگه انگار در فضای خیلی دور بی‌نهایتی تعریف شده. خود این کره درونی یا ایزوله هم میتونه به عنوان یک المانی برای ذخیره انرژی در نظر گرفته بشه و ظرفیت اون C برابر میشه با 4 پی اپسیلون 0 ضرب در شعاع اون کره. این هم نکته تکمیلی که در قالب این مفهوم خازن کروی میشه این رابطه رو هم استدلال کرد و نتیجه گیری کرد. خب من تعریف خازن رو عرض کردم و نکات مربوط به اون و همچنین خازن با صفحات تخت موازی، استوانه‌ای و کروی
روابطش رو براتون اثبات کردم و گفتم که کاربرد خازن اینه که برای ذخیره انرژی الکتریکی استفاده میشه و ظرفیتی که تعیین کننده اون انرژی الکتریکی هست. حالا فرض کنید در یک مدار الکتریکی ما ترکیبی از 2 یا تعداد بیشتری خازن داریم. حالتهای مختلفی برای ترکیب کردن خازن ها میشه در نظر گرفت که معمولا به 2 دسته طبقه بندی میشه. حالت اول رو اصطلاحاً میگن ترکیب خازن ها در حالت موازی یا پارالل. یعنی فرض کنید شما 2 تا خازن الکتریکی دارید. حالا هر کدوم از اون انواعی که ما بررسی کردیم میتونه باشه. معمولا خازن ها رو توی مدار الکتریکی که بخوان تعریف کنن مثل خازن با صفحات تخت موازی در نظر میگیرن. مثلا این 2 تا صفحه رو در نظر بگیرید، خازن شماره 2، این 2 تا صفحه خازن شماره 1. اومدید توی این مدار الکتریکی از طریق این سیم‌های رسانه وصل کردید به یک مولد یا باتری با یک اختلاف پتانسیل و در واقع برای این خازن‌های الکتریکی که توی این مدار قرار گرفتن یک همچین المان‌های یا نمادهای در نظر گرفته میشه. در مدارهای الکتریکی خازن رو با 2 تا خط موازی نشون میدن. حالا صرف نظر از این که خازن با صفحات تخت هست، استوانه‌ای هست یا کروی، المان خازن رو میتونیم به این فرمت داشته باشیم. خازن شماره 1 با ظرفیت C1 که تابعی از مشخصات ساختاریشه. خازن شماره 2 ظرفیت C2 که تابعی از مشخصات ساختاریشه. یعنی فرض میکنیم که این ظرفیت ها رو ما بلدیم بر اساس مشخصات ساختاری این خازن ها و این 2 تا خازن رو درون این 2 تا شاخه توی این مدار الکتریکی قرار دادیم و وصل کردیم به این مولد یا منبع تغذیه که معمولا مولد رو هم با این 2 تا خط نشون میدن، یک خط کوچکتر و یک خط بلندتر. در واقع این خط کوچک نمایانگر قطب منفی هست با پتانسیل کمتر و خط بزرگتر نمایانگر قطب مثبت هست با پتانسیل بیشتر. خب اتفاقی که میفته اینه که در واقع میخوام این کار رو انجام بدم که اگر این 2 تا خازن که در این حالت که بهش میگن حالت موازی با هم ترکیب شدن، اگر بخوام به جای این 2 تا خازن یک خازن معادل در نظر بگیرم، فرمت به چه شکل خواهد بود برای ساده کردن این مدار الکتریکی؟ این ترکیب رو اصطلاحاً بهش میگن ترکیب موازی. یعنی این 2 تا خازن به شکل پارالل یا موازی به هم وصل شدن، این 2 تا صفحه به هم، این 2 تا صفحه به هم و صفحات مثبتی که هم متصل شدن مجموعاً به قطب مثبت باتری وصل شدن و صفحات منفی هم به قطب منفی. به عبارتی پتانسیل قطب منفی باتری از طریق این سیم‌های رسانا و پتانسیل این صفحه و از طریق این سیم‌های رسانا پتانسیل این صفحه با هم برابره. یعنی پتانسیل بعد از اینکه این خازن ها شارژ شد و دارای بارهای الکتریک شد، مثلا این خازن بالا دارای بار الکتریکی Q1 میشه، منفی Q1 روی این صفحه، مثبت Q1 روی این صفحه. خازن دوم منفی Q2 روی این صفحه، مثبت Q2 روی این صفحه و اینجا هم که باتری رو داریم با قطبای منفی و مثبت. تا جایی این فرآیند اتفاق میفته که پتانسیل این قطب مولد برابر بشه با پتانسیل این سیم رسانا و پتانسیل این صفحه، مثلا منفی 2 ولت، و چون دوباره این سیم رسانه اومده به این خازن بالایی به این صفحه وصل شده، در واقع این صفحه هم با این صفحه و قطب مولد هم پتانسیل میشن در حالت شارژ شدن، یعنی دارای پتانسیل یکسان هستن. صفحات سمت چپ هم به همین نحو وقتی که خازن‌ها شارژ شدن، پتانسیل این صفحه و این سیم ها و این صفحه سمت چپ و این سیم ها و قطب مثبت باتری با هم برابر میشن. به عبارتی صفحات خازن ها دارای اختلاف پتانسیل یکسان هستند. وقتی شما 2 تا خازن رو در حالت 2 تا شاخه موازی به هم وصل میکنید و در یک مدار مطابق این شکل قرار میدید، اختلاف پتانسیل مولد برابر میشه با اختلاف پتانسیل 2 تا خازن، یعنی خازن شماره 1 و خازن شماره 2. این فاکتور اولیه هست، فاکتور اصلی اول در حالتی که شما 2 تا خازن رو به شکل موازی به هم میبندید در یک مدار. همیشه اختلاف پتانسیلاشون با هم برابره، دلتای V1 دلتای V2
برابر میشه با اختلاف پتانسیل کل منبع تغذیه بر اساس اون مفهوم هم پتانسیل بودنی که عرض کردم برای این سیم‌های رسانه و این صفحات میتونیم داشته باشیم در حالت شارژ شدن. این برای اختلاف پتانسیلشون. اما بارهای الکتریکی این دوتا خازن لزوما یکسان نیست، یعنی بستگی پیدا میکنه به ظرفیت این خازن ها. اگر ظرفیت این دوتا متفاوت باشه قاعدتا بارهای این دوتا خازن ها با هم فرق میکنه، یعنی Q1 و Q2 لزوما یکسان نیست. در این حالت در واقع بار الکتریکی یک قاعده وجود داره که شما وقتی این مدار رو میبندید حرکت بارها رو خواهید داشت دیگه. بارهای الکتریکی اگر یک بار کلی جابجایی بار کلی Q توتال یا اکویوالنت در نظر بگیرید اینجا، وقتی بار کل تو این مدار جریان پیدا میکنه به این نقطه میرسه، اصطلاحاً بهش میگن یک نقطه گره، یه تعداد بار الکتریکی مثلا به اندازه منفی Q2 الکترون ها میاد روی این صفحه، مابقیش میره روی این صفحه بالا. یعنی در واقع مجموع این بار الکتریکی Q1 و Q2 میشه کل بار الکتریکی که این منبع تغذیه داره تامین میکنه و یک پایستگی بار الکتریکی وجود داره. اگر شما یک Q توتال در این مدار در نظر بگیرید به عنوان بار کل، درون این نقطه گره مثل انگار یک جریان سیال، یک جریان آب که دو تا کانال هست، یک ورودی داره و دو تا خروجی، مجموع این دو تا خروجی با این کانال ورودی با هم برابر میشه. اصطلاحاً بهش میگن قانون کرشوف. پایستگی بار الکتریکی رو یا جریان رو توی نقطه به ما میگه که هر بار کل Q توتالی رو در این مدار تعریف کنید از طریق این مولد تامین بشه، انشعاب پیدا میکنه برای این دوتا خازن، یک بار Q1 روی این صفحات، یک بار Q2 و مجموع این دوتا بار برابر میشه با بار کل Q توتال. خب این رابطه رو میتونیم بر اساس ظرفیت و اختلاف پتانسیل ها بنویسیم. یعنی برای خازن شماره 1 بار Q1 که روی این صفحات ذخیره میشه منفی صفحه سمت راست، مثبت صفحه سمت چپ، اندازه این بار Q1 همونطور که عرض کردم به ظرفیت بستگی پیدا میکنه و این اختلاف پتانسیله. ظرفیت C برابر میشد با Q تقسیم بر دلتا V، بار به اختلاف پتانسیل. بنابراین به جای بار Q1 میتونم بنویسم ظرفیت خازن شماره 1 ضرب در اختلاف پتانسیل اون، یعنی C1 دلتا V1. برای خازن شماره 2 به همین نحو میتونم بنویسم C2 ظرفیت ضرب در اختلاف پتانسیل دو سر اون، که میدونم این دوتا اختلاف پتانسیل با هم برابرن، یعنی دلتا V1 و دلتا V2 برابر هست با دلتا V. میتونیم از این دلتا V ها در واقع فاکتور بگیریم و بار کل Q توی این مدار رو بنویسیم به صورت مجموع ظرفیت این دوتا خازن ضرب در اختلاف پتانسیل کل این مدار. یعنی یک همچین حالتی رو میتونیم داشته باشیم، انگار میشه به جای این دوتا خازن یک خازن معادل یا اکویوالنت در نظر گرفت که ظرفیتش میشه مجموع ظرفیت این دوتا خازن طبق نکته که اینجا عرض کردم. اون موقع این خازن معادل یک بار کلی Q توتال داره که برابر میشه با ظرفیت کلی ضرب در اختلاف پتانسیلی که باتری یا مولد داره ایجاد میکنه. Q توتال برابر میشه با این C اکویوالنت معادل این دوتا خازن، این ظرفیت رو میشه تعریف کرد ضرب در اختلاف پتانسیل کل. خب اینجاست که ما این رابطه C اکویوالنت یا ظرفیت معادل رو برای این دوتا خازن موازی میتونیم بنویسیم. یعنی شما هر موقع دو یا تعداد بیشتری خازن رو در شاخه‌های موازی قرار میدید با هم درون یک مدار الکتریکی، با فرض اینکه صفحات متناظرشون هم پتانسیل هست و اتصالشون به قطب‌های همنام باتری اتفاق میفته، مثلا صفحات سمت راست و صفحات سمت چپ، اون موقع این خازن‌های موازی رو شما میتونید با هم ترکیب کنید و معادل سازی کنید. مثلا اگر این دوتا خازن C1 و C2 رو دارید، میتونید اون رو با یک خازن معادل جایگذاری کنید که ظرفیت خازن معادل میشه مجموع ظرفیت تک تک این خازن ها. به عبارت ظرفیت خازن معادلتون
از ظرفیت هر کدوم از خازن‌ها بزرگتره، چون مجموع هست و یک رابطه متناسب مستقیمه. حالا اگر تعداد بیشتر باشه چطور؟ مثلا 3 یا تعداد بیشتری داشته باشید، چند تا شاخه موازی، اون موقع هر تعداد خازن که با هم دارید ظرفیتاشون رو جمع کنید، مثلا C1 به اضافه C2 به اضافه C3 و الی آخر هر تعداد که دارید با هم جمع کنید ظرفیت خازن معادل به دست میاد. این اصطلاحاً بهش میگن معادل سازی یا تعیین ظرفیت معادل برای ترکیب خازن‌ها در حالت موازی یا پارالل. حالت دوم حالتی است که خازن‌ها به شکل سری یا متوالی توی یک مدار قرار بگیرن، یعنی پشت سر هم قرار بگیرن، که اینجا من شکلش آوردم. مثلا فرض کنید همون خازن‌های اسلاید قبلی C1 و C2 رو دارید، منتهای مراتب این بار پشت سر هم وصلشون کردید. خازن C1 بعد اومده از طریق این سیم به خازن C2 وصل شده و به قطب منفی باتری. این دو تا خازن رو که پشت سر هم یا متوالی وصل کردید، این ترکیب رو اصطلاحاً بهش میگن سری یا متوالی و در واقع یه همچین حالتی داره. باز میتونیم معادل سازی کنیم این مدار رو، یعنی بیایم به جای این دو تا خازن یک خازن معادل در نظر بگیریم که در این حالت من براتون اثبات خواهم کرد که ظرفیت معادل از این رابطه تبعیت میکنه. فاکتور اصلی که برای این مدار وجود داره، یعنی وقتی شما دو تا المان خازن رو به شکل متوالی یا سری به هم میبندید، در این حالت دیگه اختلاف پتانسیل‌ها با هم برابر نیست، در واقع اندازه بار الکتریکی با هم برابره. مثلا شما اگر این قطب منفی رو به این صفحه وصل میکنید، دارای بار الکتریکی منفی میشه. از طریق القای الکتریکی این بار منفی یک بار مثبتی روی این صفحه القا میکنه و بار الکتریکی منفی که دفع میشه از این صفحه میاد روی این صفحه قرار میگیره، یعنی هر باری که القا شد روی این صفحه، روی صفحه مقابلش و از طریق این سیم روی این صفحه خازن بعدی و متقابلا روی این صفحه قرار میگیره. یعنی در حالت سری یا متوالی میتونیم بگیم اندازه بارهای الکتریکی با هم برابره. به عنوان فاکتور اصلی در مدار سری این که شما وقتی دو یا تعداد بیشتری خازن رو پشت سر هم میبندید توی یک مدار، حتما اندازه بارهای الکتریکیشون با هم برابره. Q1 برابر هست با Q2 برابر میشه با یک بار کلی Q که معادل بار کلی هست که این منبع یا مولد توی مدار داره برامون ایجاد میکنه و این برابری بار رو بر اساس مفهوم القای الکتریکی بین صفحات و این سیمای رسانا میشه در نظر گرفت. اما اختلاف پتانسیل اختلاف پتانسیل ثابتی نیست. در حالت مدار موازی اختلاف پتانسیل ها برابر بود برای خازن ها، بار الکتریکی شیر میشد یا تقسیم میشد بین دو تا خازن. اینجا بار الکتریکی یکسانه و اختلاف پتانسیل شیر میشه. یعنی شما اگر یک اختلاف پتانسیل کل دلتا وی از طریق منبع تغذیه ایجاد کنید دو سر این مدار، اختلاف پتانسیل دو سر خازن شماره 1 دلتا وی 1 خواهد بود که به ظرفیت خازن بستگی داره. اختلاف پتانسیل دو سر خازن 2 دلتا وی 2 خواهد بود و مجموع این دو تا اختلاف پتانسیل میشه اختلاف پتانسیل کل مدار، یعنی دلتا وی کل میشه مجموع دلتا وی 1 به اضافه دلتا وی 2. میتونم این اختلاف پتانسیل ها رو بر حسب بارها و ظرفیت های دو تا خازن بنویسم. برای خازن شماره 1 مثلا اینجا به جای دلتا وی 1 بنویسم نسبت بار به روی ظرفیتش نسبت Q1 به روی C1. به جای دلتا وی 2 بنویسم نسبت بار به روی ظرفیت. و چون این بارها با هم برابرن میتونم این اختلاف پتانسیل کل رو برای این مدار به صورت یک بار کل Q در نظر بگیرم و یک ظرفیت کل برای این مدار و رابطه‌ای رو بین ظرفیت معادل و ظرفیت تک تک این دو تا خازن بنویسم. به جای این دلتا وی کل میتونم بنویسم بار کل Qی که این مولد داره ایجاد میکنه تقسیم بر ظرفیت معادل این دو تا خازن، حالا هر چی که هست C equivalent نسبت بار کل به این ظرفیت میشه اختلاف پتانسیل کل. سمت راست هم خودشو نوشتم Q1 به روی C1 به اضافه Q2 به روی C2.
از طرفی چون میدونم Q و Q1 و Q2 با هم برابرن، در واقع میتونم ساده کنم از طرف این تساوی Q ها رو و یک رابطه به این فرمت اثبات میشه. برای ظرفیت معادل این دوتا خازن در حالت سری، در واقع ظرفیت معادلمون یک رابطه عکس خواهد داشت، به این شکل که وارون ظرفیت معادل یا 1/3 اکویوالنت برابر میشه با 1/C1 به اضافه 1/C2. در حالت موازی رابطه مستقیم بود، یعنی ظرفیت معادل بزرگتر از ظرفیت تک تک خازن ها میشد. اینجا چون رابطه عکسی هست، ظرفیت معادل نسبت به ظرفیت های C1 و C2 کمتر میشه از نظر مقداری. اگر تعداد بیشتری خازن داشته باشید، مثلا 3 یا تعداد بیشتر به شکل متوالی یا سری به هم وصل شده باشن، اون موقع ظرفیت معادل رو باز از همین رابطه میتونید استفاده کنید. مثلا برای 3 تا خازن من نوشتم، حالا هر تعداد دیگه هم باشه به همین شکل میتونید رابطه‌ش رو بنویسید. خب بر اساس این نکاتی که عرض کردم برای ترکیب خازن ها، مثال پایانی رو در قالب مثال 4 براتون در نظر گرفتم تو این جلسه که ترکیب خازن ها رو در حالت های کلی داریم. مثلا حالت هایی که ما خازن ها رو به شکل موازی داریم به هم وصل شدن و حالا این حالت موازی میتونه حالت های سری رو هم در بر بگیره. یعنی ترکیب یا میتونه موازی باشه یا سری باشه یا ترکیب این دوتا حالت که میشه کلی ترین حالت ممکن که همین مثال رو شامل میشه. به عنوان مثال 4 گفته تعیین کنید ظرفیت معادل یا اکویوالنت کاپاسیتنس رو بین نقاط A و B. فرض کنید یک ناحیه‌ای از مدار الکتریکی هست که حالا مجموعی از 6 تا خازن الکتریکی در این ناحیه قرار گرفته، مثلا خازن شماره 1 2 و 3 تا تو این شاخه بالایی، 3 تا تو این شاخه پایینی. گفته بین نقاط A و B ظرفیت معادل رو برای این مجموعه خازن ها در نظر بگیرید و ظرفیت خازن ها رو بر اساس میکروفاراد روی شکل برامون تعریف کرده. 4 میکروفاراد، 1 میکروفاراد، 3 میکروفاراد، 6 میکروفاراد، 2 میکروفاراد و 8 میکروفاراد ظرفیت این 6 تا خازن هست. خب خیلی راحت شما میتونید این مسئله رو حل کنید. باید سعی کنید هر مدار الکتریکی که دارید سعی کنید اونو ساده کنید به المان‌های یا اجزای کوچکتر. مثلا من میدونم این دوتا خازن حالا از طریق این سیم‌های رسانه صفحات متناظرشون به هم وصل شده، یعنی این صفحات هم پتانسیلن، این صفحات هم پتانسیلن. بنابراین این ترکیب یک ترکیب موازی هست و میتونم اینو معادل کنم. این دوتا خازن هم به همین شکل، چون در واقع صفحات متناظر به هم وصله، خازن‌های موازی هستن، میتونم با هم ترکیبشون کنم و ترکیب این دوتا خازن با این خازن کناری میشه یک حالت سری. یعنی این دوتا صفحه رو که شما در نظر بگیرید، این صفحه این قسمت رو داره، از طریق این صفحه میاد به مجموع این دوتا وصل میشه به شکل سری یا متوالی. برای این شاخه پایینی هم به همین نحو و به این شکل میتونم مدارم رو ساده کنم تا ظرفیت معادل به دست بیاد. همونطور که عرض کردم مثلا برای این ترکیب یه حالت موازی در نظر گرفتم، به جاش اومدم یک خازن معادل در نظر گرفتم با ظرفیت 4 میکروفاراد. 1 میکروفاراد به اضافه 3 میکروفاراد 4 میکروفاراد خازن معادل. برای این حالت پایینی ترکیب این دوتا باز جمعشون میشه 8 میکروفاراد، یعنی مدارم ساده تر شد. حالا این مدار در واقع دوتا شاخه داره. شاخه بالایی دوتا خازن سری هستن یا متوالی. ترکیب اگه کنید ظرفیت نصف میشه، یعنی 1/4 به اضافه 1/4 میشه 2/4 یا 1/2. بنابراین ظرفیت معادلتون میشه 2 میکروفاراد. همیشه وقتی ظرفیت ها برابر هست در حالت سری دوتا خازن رو جمع میکنید، ظرفیت معادل میشه نصف، میشه 2 میکروفاراد برای این شاخه بالا. شاخه پایینی باز دوتا خازن 8 میکروفارادی داریم، یه 8 میکروفاراد ناشی از این دوتا و یه 8 میکروفاراد هم این. باز این ترکیب سری هست، این دوتا که معادلشون نصف میشه یا میشه 4 میکروفاراد و مدارمون به این حالت سوم ساده تر شد. حالا این حالت سوم باز میشه دوتا خازن موازی، یعنی این صفحات و این صفحات پتانسیل‌های یکسانی دارن برای نقاط A و B
و این دوتا خازن‌های موازی هستن که معادل اگه کنید ظرفیت کل میشه 6 میکروفاراد. بنابراین ظرفیت معادل برای مجموع این خازن‌ها که ترکیب خازن‌های موازی و سری رو شامل میشد کلاً شد 6 میکروفاراد بر اساس روابطی که در اسلاید قبلی من خدمتتون گفتم. امیدوارم مجموع مطالبی که طی این جلسه خدمتتون ارائه شد مورد توجهتون قرار گرفته باشه و انشالله بتونید استفاده کنید.